سلام دوستان خوبم، من مرضیه هستم. با یه پادکست دیگه از سری پادکست های مهاجرت در خدمتتون هستم. امیدوارم هر جا هستین حال دلتون خوب باشه و برنامه ها به دردتون خورده باشه. بچه لطفا لایک و کامنت و سابسکرایب رو یادتون نره و اگر دوست دارید اون زنگوله رو فشار بدین. زنگوله رو تازه یادم افتاده که بگم. زنگوله رو فشار بدین که هر قسمتی که میاد براتون سریع نوتیفیکیشن بیاد. خب منم سلام میکنم به گلای تو خونه، بچه های نمونه. آقای ایکس مکس رو داریم. خیلی خوش آمدین. مرضی خانم، مرسی، ممنون از وقتی که گذاشتین بعد امروز. مرسی که دعوت ما رو قبول کردی. خب چه خبر؟ سلامتی، خدا رو شکر. همه چی خوبه؟ خدا. حالا ما باید شما ایکس مکس صدات کنیم. بله، به خاطر مدل موهاش که زده من بهش میگم ایکس مکس. شاید این یارو که اینجوری میکنه شمشیر میاد اینو شده. خب برنامه ما رو که نمیدونم دیدی یا نه اصلا برنامه ها؟ آره چند قسمت شده. آره مرسی که مرسی پس واچتایممون کمک کردی. اول که یه توضیح بده که از کجا چجوری شد اصلا تصمیم گرفتی بیای و چی کار کردی؟ چی شد که از اول تو ایران اصلا تو مهاجرت به ذهنت رسید؟ اینجوری بگو بهمون. خب من بچه محلام خیلی میومدن، بگم مشکل نه؟ بچه محلام خیلی میومدن انگلیس. خیلی هم دوست داشتم بیام انگلیس. خیلی از دوستام، اقوامامون، آشناهامون خیلی اومدن انگلیس. همینجور تو سر منم بود که بیام. دیگه بهش زیاد فکر میکردم که بیام انگلیس. همینجور که بچه محلام می اومدن انگلیس، اقوامامون خیلی انگلیس بودن. منم به سرم افتاد که بیام انگلیس. فکرم بود بیام انگلیس. از چند سالگی؟ از 18 سالگی. الان 26 سالمه. از 18 سالگی فکرش بودم که بیام انگلیس. که دیگه اومدیم انگلیس. الان دیگه خدا رو شکر اینجا هستیم. آره من تا یونان اومدم سال 2016. تا یونان اومدم، برگشتم باز. چرا برگشتی؟ دیپورت کردم. خودم دیپورت کردم، برگشتم از آتن. یعنی پشیمون شدی؟ آره یه جورایی پشیمون شدم. چند سالت بود؟ 18 سالم. 18 سالگی برگشتم. اومدم تا آتن. خب چجوری تا آتن اومدی؟ اینا رو برامون بگو. سال 2016، سال 95 اومدم ترکیه. از ترکیه اصلا ما قصدمون آتن نبود، یونان نبود. ما می‌خواستیم بیام ایتالیا. از طریق راه دریایی. بله. راه دریایی از ترکیه بیام ایتالیا، فرانسه و انگلیس. که نشد دیگه، قسمت نشد برسیم ایتالیا. اومدیم ترکیه. 1 ماه و نیم ترکیه بودیم، استانبول. بعد از 1 ماه و نیم با قاچاقبر که هماهنگ کردیم ما رو آورد لب مرز. از استانبول آورد ازمیر. 120 نفر بودیم. 120 نفر می‌خواستیم بیام ایتالیا. اصلا ایرانی یا آتش؟ از همه کشورها بودن. افغانستان، پاکستان، ایران، عراق، از کشور مختلف بودن. آره. اومدیم و 120 نفر بودیم، می‌خواستیم بیام ایتالیا. قاچاقبر به ما گفت یه کشتی خیلی خوب و بزرگ و جادار و مطمئن شما رو میرسونه ایتالیا. اومدیم لب مرز. شب بود. 9 ساعت تو راه بودیم. با کامیون و با ون ما رو آوردن لب مرز که ما رو سوار کشتی کنن بیام ایتالیا. 120 تاتون هم با هم اومدین یا مثلا رفتین اونجا هم یه تعداد بعداً اونجا بودین؟ نه با هم بودیم ولی تو ونا و کامیونای مختلف هممون با هم یه جا نبودیم. رابطتون یکی بود؟ نه چند تا رابط بود ولی همه رو سپردیم. گروه هم دیگه. آره. اومدیم رسیدیم ازمیر. خلاصه یه شب تا صبح که نه، یعنی عصر رسیدیم ازمیر. رفتیم داخل یه خونه خیلی بزرگی بود لب دریا. رفتیم داخل خونه. یه شب شد، تقریبا ساعت 3-4 صبح بود. هممون رو حرکت دادن، گفتن بریم کشتی منتظر، باید بریم حرکت کنیم بریم. اومدیم لب دریا، سوار یه قایق خیلی کوچولو شدیم. 10 تا 20 نفر 10-15 نفر سوارمون کردن و آوردن اون یه خورده جلوتر. سوار ما حالا تو ذهن خودمون یه کشتی خیلی بزرگی که میخواد با کروز میخوام کشتی تفریحی. گفت کشتی مسافرتی خیلی راحت، جادار، تخت، همه چی سرویس بهداشتی، همه چی اوکی، شما رو میرسون تا ایتالیا. رفتیم سوار قایق شدیم که ما رو ببر سمت کشتی. رفتیم و دیدیم یک کشتی نمیشد اصلا بهش بگی کشتی، نه قایق بود نه کشتی، تقریبا لنج بوده. لنج هم از لنج هم کوچولوتر.
تقریبا قایقای مثلا تفریحی هن. تفریح بود. آره 16 17 متر بود، 16 متر تا 17 متر بود کشتی. دیگه مجبور بودیم هممون سوار شدیم. 120 نفر بودیم، زن و بچه هم داخل اون خیلی زیاد بود. بعد سوار شدیم و دیگه مجبور بودیم. اونجا فهمیدین که کشتی همین بوده؟ آره دیگه فهمیدیم که دیگه همینه. تخت و دیگه اینا. راه برگشت هم نداشتیم، دیگه ما رو آورده بود تو آب، مجبور بودیم سوار شیم. سوار شدیم و با هزار تا مکافات و مشکل ما اصلا هممون چپیده بودیم داخل هم. بعد 120 آدم توی محوطه 16 در نمیدونم بعد 16 هم متر بود کشتی. آره دیگه همه چپیده بودیم تو هم دیگه. سی. بعد کشتی حرکت کرد به سمت ایتالیا. یه شب تا صبح هم اون شب که حرکت کردیم تا صبحش رو دریا بودیم، باز حرکت کردیم فردا شبش. یعنی چی باز حرکت کردیم؟ یعنی رفتین یه خشکی؟ نه داشتیم حرکت میکنیم همینجور. امشب که مثلا امشب بچه‌ها ساعت این باز حرکت کردیم همینجوری تو حرکت بودیم. ساعت 3-4 بود. آره حرکت کردیم تا فردا شبش. تا فردا شبش هم که رو آب بودیم قایق خراب شد. دیگه تو آبای یونان بودیم. آره قایق خراب شد، از موتورش آب میومد داخل کشتی. قایق خراب شد و وسط دریا، یعنی هیچ کس هم نبود به دادمون برسه. دیگه از همه جا ناامید بودیم. نه تلفنی آنتن میداد، نه شماره کسی داشتیم زنگ بزنیم که به دادمون برسه. زن و بچه هم همه گریه میکردن، زاری میکردن. یعنی فقط امیدمون به خدا بود. از داخل موتور کشتی هم همینجور آب میمد تو کشتی. پاکستانی‌های تقریبا 20 نفری بودن، 20 تا پاکستانی بود. یعنی هر چی داخل کشتی بود همه رو ریختیم بیرون. کیف، کوله، دبه آب، بشکه، هر چی بود همه رو ریختیم داخل آب که کشتی یه خورده سبک‌تر بشه. بعد بادم میزد، یه باد خیلی ملایم میزد، کشتی رو از این ور می‌برد اون ور، مثلا 20 متر رو سمت اون ور، 20 متر می‌برد این ور. چون ما سرگردون بودیم رو دریا، سرگردون بودیم و یه لیزر سبز داشتیم، یه لیزر دوربرد سبز داشتیم. بعد به فاصله مثلا 5-6 کیلومتر شاید هم بیشتر، ما دور تا دورمون تاریک بود، تو دریا بودیم. یه نور خیلی ریز دیدیم. بچه‌ها لیزر انداختن که ما رو ببینه، حالا کشتی، قایق، هر چی هست ما رو ببینه. یه 10 دقیقه ربع ساعتی طول کشید. همونجور که لیزر مینداختیم نور هی نزدیکتر میشد و اومد. دیدیم داره میاد سمت اون. کشتی خیلی بزرگ بود، کشتی باربری خیلی بزرگ بود. اومد زن و بچه‌ها اومدن بالا وایسادن که زن و بچه‌ها رو ببینه، ما مهاجریم داریم میریم کمکمون کنه، نجاتمون بده. 5 دقیقه وایساد با چراغ خیلی بزرگ انداخت رو قایق. ما رو دید، زن و بچه‌ها رو دید. زن و بچه‌ها گریه می‌کردن، بچه‌ها رو نشونشون میداد. 5 دقیقه وایساد، ما رو نگاه کرد، دور زد رفت. حرکت کرد رفت. نه هنوز تمام نشده. خب حرکت کرد رفت دیگه. آره دیگه رفت. اینجا نشسته. نه دیگه رفت. یعنی کشتی رفت. کمک و اینا نفرستاد؟ نه دیگه اصلا فقط نگاهمون کرد رفت. وای نستاد 5 دقیقه وایساد. برای چی؟ چقدر ابله بودن. خب چرا این همه راه اومدن؟ دیگه رفت. وای نستاد. چه خبره؟ بعد فوزون باباش یادم کشتی به این بزرگی 5 کیلومتر بیان. این چه خبره؟ دیگه رفت. دیگه اینجا ناامید شدیم. همه ناامید شدن. کردای عراق قرآن گذاشته بودن، همه گریه میکردن. زن و بچه‌ها خیلی، اصلا وضعیت خیلی سختی بود. وضعیت خیلی اصلا وحشتناکی بود. خیلی ترسناک بود. من با یکی از دوستام، اسمش هم پویان بود، تو موتورخونه کشتی بودیم. از تو موتورخونه هم همینجور آب میمد داخل کشتی. این پاکستانی‌ها با سطل هی دست به دست میکردن، آبو خالی میکردن که کشتی سبک‌تر بشه، نره زیر آب. بعد ما شانسی که داشتیم موج نبود اون شب. دریا موجی نبود که مثلا موج بزنه آب بیاد داخل قایق، داخل کشتی. موج نبود. من و پویان داخل موتورخونه کشتی، اون 2 تا تخت بود. خب یه سال کسی هم که خودی کشتی رو میبرد، اون قایق رو میبرد، خودش چی نمیدونست چیکار کنه. خودش دیگه کاری از دستش بر نمیومد. اون بلد نبود. نه بلد نبود. 2 نفر بلدن. همین که به یه تعدادی مثلا از این کیسه‌های هست، کیسه است چیه نمیدونم. کلیغ نجات. آره اینا رو دارن مثلا برای خودشون استفاده میکنن نهایتش. جیغ زده گوله. آره اونا هم دیگه کاری نمیتونستن بکنن، کاری از دستشون بر نمیومد. کشتی خراب شد و اینا هم بلد نبودن که کشتی درست کنن. دیگه من و پویان داخل موتورخونه کشتی بودیم. 2 تا تخت بود، تختی بودیم. همینجور آب داشت میومد زیر تخت.
به پویان گفتم پویان یعنی دیگه کارمون تمومه، خدا شاده. گفتم پویان دیگه کارمون تمومه. گفت تمومه دیگه، امشب کارمون تمومه. گفتم خدایا خودت به دادمون برس دیگه. یعنی نه گوشی آنتن میداد که فقط زنگ بزنیم به خونه بگیم ما رو حلال کن. کشتی دیگه داشت میرفت زیر آب، دیگه امیدی نداشتیم. وسط دریا با 120 نفر آدم، قایقم خراب شده، چه کاری از دستمون برمیاد دیگه. گفتیم تمومه کارمون تموم. گفتم پویان من میخوابم، خدا شاهده. گفتم پویان من میخوابم که اگر خواستیم بریم زیر آب تو خواب بریم زیر آب. من خوابیدم، گرفتم خوابت بود؟ به خدا خوابم بود. پویان بیدار هستش. شدی که آب میمونه. خوابیدم پاکستان، اصلا یه وضعیت خیلی وحشتناکی نه بود. خب اصلا اینا که چجوری تو حجم از خوابم بود، استرس گرفتم خواب، یه سیبم خوردم و گرفتم خوابیدم. گفتم پویان اگه میخوام بریم زیر آب بذار من تو خواب برم زیر آب، نمیتونم ببینم این صحنه خوابش وحش. می اومده میخواسته پویانو بپیچونه روش نمیشد. پویان از رو تخت بلند شد میخوام تو خواب برم. خلاصه خیلی صحنه بدی بود، خیلی صحنه وحشتناکی بود. خب زن و بچه‌ها داشتن گریه میکردن. گفتم اگه میخوام بمیریم نمیتونم ببینم جلو چشام زن و بچه داره میره زیر آب. گفتم من میخوابم که حداقل تو خواب بریم زیر آب. یه نیم ساعت 40 دقیقه خوابیدم، خوابم بود. بعد نیم ساعت بیدار شدم، به پویان گفتم پویان هنوز زنده ایم نرفتیم زیر آب. گفت نه خدا رو شکر. گفت نه خدا رو جدی میگم به خدا اینا. گفتم پویان اتفاق نیفتاد؟ گفت نه خدا رو شکر هنوز مشکل پیش نیومد. گفتم کسی نیومد کمکمون؟ گفت نه. اومدم بالا رو قایق دیدم اصلا همه دارن میانن بالا، همینجور استفراغ و خیلی صحنه بدی بود. دریا زده شده. آره نه استرس دارن میمیرن. دریازده چیه؟ دارن میمیرن. آره دریا زده شده بودن. خیلی از ترس و از استرس آره و استرس و دریا دریا زده زده میشه. شده. آره خب. اومدم بالا، یک ساعتی بود بالا نشسته بودم، دیدم باز یه نور دیگه، همه دیدیم یه نور دیگه به فاصله خیلی بیشتر از نور قبلی. یه نور کشتی بود ولی خیلی دور بود، شاید 10 کیلومتر از اون فاصله داشت. باز لیزر انداختیم روش، لیزر انداختیم براش، اومد. یه 20 دقیقه نیم ساعتی طول کشید تا برسه بهمون. اومد و رسید بهمون به فاصله تقریبا 500 600 متر قبل از اینکه برسه به ما کشتی رو خاموش کرد، چون موج میخواست- کشتی آره، میزنه. چون میخواست نزدیک ما بشه. اگه میخواست با اون حالت بیاد نزدیک ما بشه موج کشتی میزد، اصلا ما میرفتیم کامل زیر آب. اومد و کشتی رسید به ما فاصله 500 متر دیگه داشت نزدیک ما میشد. کشتی رو خاموش کرد که موجش نزنه ما بریم زیر آب. خلاص باز اونم یه پروژکتور انداخت رو ما، باز همون صحنه قبل زن‌ها بچه‌ها رو بردن بالا نشونش دادن که ما زن و بچه هستیم، ما مهاجریم، که نجاتمون بدن. دیگه اینجا بادم داشت میزد همینجور، هی آب میمد تو کشتی، موج میزد داشت آب میمد تو کشتی. کشتی دیگه پر شده بود ولی بازم پاکستانی‌ها داشتن خالی میکرد. خلاصه اون کشتی به دادمون رسید، نجاتمون داد. چجوری نجاتتون؟ یه تناب انداخت برام با یه تفنگ کوچولو زد و ما تناب گرفتیم به فاصله 200 متر. زد و بس کردیم به قایق، قایق کشوند، یواش یواش کشوند به سمت کشتی. یه پله انداخت، یه پله از بالا انداخت دیگه. تک تک رفتیم بالا و قایق هم وصل کرد به کشتی، کشوند تو ما دیگه تو آبای یونان بودیم. یه صبح شد، تقریبا ساعت 7 8 بود. خوشحال هم. آره یه نجات پیدا کرده بودیم، هم خوشحال بودیم هم ناراحت که دیگه گرفتنمون داریم میریم تو یونان، هم یه جورایی خوشحال بودیم که زنده موندیم. من زنده موندن مهمتره راست شو بخوای. بعد دیگه رسیدیم تو آبای یونان بودیم. زنگ زد به گارد ساحلی. گارد ساحلی یونان اومد ما رو گرفت برد تو یکی از جزیره‌های یونان به نام میلوس. جزیره میلوس. 5 روز اونجا بودیم تو جزیره میلوس، داخل یه سوله ما رو نگه می‌داشتن. بعد از 5 روز یه ناو جنگی یونانی، ناوچه بود، یه ناوچه اومد ما رو سوار کرد، همه روی ناو سوار کرد. آره رو عرشه سوار کرد و برد. گفت پاکستانی‌ها که مجرد بودن بردشون کمپای چادری. گفت کسایی که خانواده هستن میبرن کمپای کانکسی. کمپای کانکس خیلی بهتر بود، بعد همون دستشویی همه چی داشت، ولی کمپای چادری خیلی وضعیتشون بد بود. ما چند نفر اونجا بودیم، گفتیم خانواده هستیم، چند تا زن و مرد، گفتیم خواهر برادر خانواده هستیم که نفرستن اون کمپای چادری. خلاصه بعد از 5 روز ناوچه اومد ما رو سوار کرد، تقریبا 90 نفر بودیم.
85 30 تا نفر دیگه چی؟ مجرد بودن. اون خانواده 85 نفر. 85 نفر بودن مجرد رو فرستادن کمپای چادری، اونا رو از ما جدا کردن. ما گفتیم اولین جایی متأهل. بود که فکر کنم دلت میخواست متأهل باشی نه؟ نه من نگفتم متأهلم، یه پیرمرد پیرزنمون گفتم من پسر اینا هستم، آره بچه اینا هستم. بعد دیگه ما رو سوار کردن، هوام خیلی سرد بود، با سرعت زیاد 4-5 ساعت ما رو دریا بودیم. ما رو آورد به سمت کمپ لروس، نزدیک آبای ایتالیا، ببخشید ترکیه بود ولی جزو یونان بود. آره ولی نزدیک ترکیه بود. 4-5 ساعت ما رو آورد، هوام خیلی سرد بود. بعد ما رو نشونده بود رو سطح ناوچه، دور تا دورم هوام خیلی سرد، با سرعت خیلی زیاد میرفت، موج میزد، آب میریخت رو ما، هوام خیلی سرد بود. بعد 2 تا یه مأمور زن یه مأمور مرد وایساده بودن بالا سر ما، خیلی بد رفتار بودن و خیلی به ما فحش میدادن و توهین میکردن. بعد اینا که بین ما بودن زن و بچه بودن، خب اینا میخواستن برن دستشویی، نمیذاشت مأمور زن نمیذاشت. یه افغانی بین ما بود با خانومش و یه بچه خیلی کوچولو داشت نشسته بود، میخواست بره دستشویی، نمیذاشت. بعد از 1 ساعت 2 ساعت التماس کردن بلندش کرد که بره آخر ناوچه دستشویی کنه. این بنده خدا رفت آخر ناو، بگم شاشبند شد. یعنی از ترس دیگه دستشویش بند از اومد. ترس دیگه نمیتونست دستشویی کنه. مرده؟ دستشویش بند اومد. آره مرد افغانی بود. از ترس نمیتونست دستشویی کنه. آوردش و رفت بردش دستشویی، نتونست دستشویی کنه، برش گردون جلو خانومش و بچه‌ش و همه اینایی که نشسته بودن کلی کتکش زد. خیلی زدش. بیچاره افغانی هم خیلی زد. افغانی خیلی گریه کرد. کاری هم از دست هیچ کس بر نمی اومد. نشست گفت تک تک میتونیم بریم دستشویی رو برگردیم. من خودم هم دستشویی گرفته بود. خیلی التماسش کردم، گفت پاشو برو. به من گفت پاشو، به بغل دستیم گفت پاشو برو. من تو لحظه فکر کردم به من گفت برو. من بلند شدم رفتم، بدو پشت سرم اومد، من انداخت زیر مشت و لگد. خیلی منو زد. آره. مأمور مرد رسید، خیلی منو زد. کاش آقا زنه زده بوده. کاری هم از دستم بر نمیومد. خلاصه اومدیم و نشستیم. باز نتونستم خودم کنترل کنم. خیلی وضعیت بدی بود. منم نتونستم دستشویی کنم از ترس. خیلی وضعیت بدی بود. زن‌ها و بچه‌ها می‌خواستن دستشویی کنن، اینا نمیذاشتن. هم مأمور مرده هم مأمور زنه، خیلی بد رفتار بودن. خلاصه بعد از 4-5 ساعت ما رسیدیم کمپ لروس. اومدیم ما رو پیاده کردن و رفتیم داخل کمپ. یه جزیره خیلی خوشگل بود. 1 ماه و نیم من اونجا بودم، داخل کمپ بودم. بعد از اون کمپ تا یونان تا آتن 9 ساعت راه بود، دریایی. هفته 1 بار یک شنبه کشتی می اومد، کشتی مسافربری. مسافرها رو سوار میکرد، کامیونا مسافرها ماشینا رو سوار میکرد، می آورد سمت آتن، سمت یونان. هفته 1 بار یک شنبه ساعت 9 شب. ما اومدیم و بعد از 1 ماه گفتیم انداخت کنیم بریم به سمت آتن، به سمت یونان. البته قاچاقبران بودن که از لروس بیارن آتن، از همون جزیره بیارن آتن. اون موقع 10 میلیون میگرفتن، سال 2016 10 میلیون میگرفتن، میآوردن سمت آتن، میآوردن آتن. ولی قاچاقی هم میشد باز بیای، خودت بیای با کامیون بیای تو کشتی بیای آتن. چند تا از بچه‌ها رفتن رد شدن، چند تا دیگه شون بودن گرفتنشون، همونجا بودن. بعد یک شب ما با یکی از دوستان با همین پویان گفتیم پویان بریم انداخت کنیم. گفت بریم. رفتیم و لب اسکله کامیون‌ها وایساده بودن، راننده هاشون جلوش داشتن چای می‌خوردن، چای و غذا می‌خوردن. ساعت 7:30 بود، 7:30 شب بود. آره ساعت 9 هم کشتی میومد. خلاصه یکی از بچه‌هام پیشمون گفتیم عرفان، اسمش عرفان بود، گفتیم عرفان ما رفتیم داخل کامیون، در از پشتمون ببند. در از پشت باز کردیم، داخل کامیون یک کفی کامیون دیگه بود، بارش یک کفی کامیون بود. رفتیم داخل کامیون. عرفان از در از پشت که می‌خواست ببنده صدا داد، صدای
بلند داد. بعد من به پویان گفتم پویان شنیدم، راننده کامیون گفتم شنیدم، چون فاصله نداشتیم. بعد ساکت هم بود. گفتم پویان شنیدم. گفت حالا بمون، اگه اومدن پیاده‌مون میکنن دیگه، میفرستن اون کم. باشه. پویان رفت رو سر کفی. روی کفی هم 10-15 تا کارتون بود، کارتونای بزرگ بود. پویان رفت داخل یکی از کارتون‌ها، من رفتم رو لاستیک کفیه، رو تایر، رو لاستیکا خوابیدم. و بعد صدای بوق کشتی که میخواست بیاد برسه به جزیره، از دور که میخواد بیاد برسه، دو سه تا بوق میزنه. صداش شنیدیم، صدای بوقش شنیدیم. من با پویان داشتم چت میکردم، به پویان پیام دادم، گفتم پویان کشتی اومد. گفت صداش شنیدم. بعد اومد و قبل از اینکه کامیون بخواد وارد کشتی بشه، بازم مامورای چکینگ میان چک میکنن، چادر رو باز میکنن، نور میندازن، چک میکنن که مثلا مهاجر نرفته باشه داخل. اومد و باز چادر رو باز کرد، چراغ قوه انداخت، افتاد تو چشم. به پویان پیام دادم، گفتم پویان منو دید. چراغ قوه که انداخت، من خندم گرفت، انداخت تو چشم، خندم گرفت. گفتم پویان منو دید. پیام دادم به پویان، گفتم پویان منو دید. ریاکشناش خیلی تو مثلا بی موقع من راست شو بخوام موقع مردن خوابش گفتم پویان منو دید. موقع خود بد موقع ریاکشن. به خدا خندم گرفت. گفتم باز منو دید، چون 2 هفته قبلش هم اومده بودیم، منو گرفتن. من زیر سن داده بودم، گفته بودم 16 سالم. منو گرفتن ولم کردن، رفتم تو کم. اون شبم که باز اومد چراغ قوه انداخت، به پویان پیام گفتم پویان باز منو دید. گفت تکون نخور، اگه اومد مأمور آورد بالا پیادت که ما دیگه اوکی، ولی تکون نخور، از جات تکون نخور. من چراغ قوه انداخت، منو دید. بعد رفت، چادرم نبست، چادر کامیونم نبست. گفتم 100% دیده، رفته مأمور ور داره بیاره. گفتم دیده، تمومه. اومد و دیگه کشتی رسیده بود تو اسکله. یه کامیونا تو صف بودن که سوار بشن. اومد دیدم چادر رو بس. چادر رو که بس دیگه خیلی خیالم راحت شد. چادر رو بس، کامیون روشن شد، حرکت که رفت داخل کشتی. اینجا دیگه 100% مطمئن شدم که دیگه حرکت رفتیم، تموم شده دیگه، رد شدیم. به پویان گفتم پویان رد شدیم. توفار خدا رو شکر. حرکت چرا اعلام می‌کنی به پویان؟ خودش هم اونجا بود دیگه. استرس داشتیم، می‌خواستم یکی حرف بزنه. آره، اومدیم داخل کشتی و کشتی حرکت کرد به سمت آتن. اومد یه جزیره کنار لروس بود به نام، اسمش یادم رفته. حرکت کرد. بعد از اسمش یاد نرفته. بعد از اونجا حرکت کرد. اسم خوبی نداره. آره، اسم خوبی نداره. به خاطر که اسم واقعیش کیوس هست. آره همون. ایرانی هم فکر می‌کنن یه اسم دیگه ای داره، به خاطر که اونجوری نوشته میشه، ولی اسم واقعیش کیوس هست. آره. از کیوس یعنی اسمش یاد هست. اسمش یادم رفت. از کیوس داره با یه نفر که جغرافیا رو تجربه کرده صحبت می‌کنه. حرکت کرد و اومد سمت آتن. 9 ساعت ما رو دریا بودیم. دیگه صبح بود. ساعت 6:30 صبح بود. ما رسیدیم آتن. کامیون از کشتی اومد بیرون. از کشتی هم که کامیون الان تو آتن بودیم. آره دیگه رسیدیم آتن. از کشتی که کامیون میاد بیرون، باز یه چکینگ دیگه دارن که ببینن کسی نیومده از مثلا از کمپ، از جزیره ها کسی نیومده مهاجرات، چون تو جزیره ها اکثرا کمپه. اینجا دیگه دور تا دور چادر رو باز کرد. گفتم 100% اینجا دیگه میگیرن اون پویان. اگه میگرفتن برمیگردن؟ نه، اگه میگرفتن شرایط توی آتن اون سال خیلی سخت بود. میدادن اون زندان، بعد چند شاید 6 تا 1 سال تا 2 سال زندان بود. 6 ماه تا 2 سال. آره. بعد نه وکیلی داشتیم نه کسی رو میشناختیم، شرایط خیلی سخت بود. گفتم اینجا دیگه تمومه، اینجا گرفتن پویا. زیر کفی یه اکسل خیلی کوچولوه. من رفتم تا میخواستن چادر رو باز کنن، صدای مامورا رو میشنیدم. تا میخواستن باز کنن من رفتم سریع زیر کفی، رفتم داخل این اکسل، خودم رو جمع کردم رفتم داخل اکسل. ولی یه دونه از پام آویزون. چادر رو دور تا دور باز، دیگه روز بود، هوا روشن بود. بعد چادر رو دور تا دور باز که 3 تا مامور اومدن دور تا دور. گفتم اینجا دیگه تمومه. گفتم دیگه خدایا فقط به خودت میسپارم. چادر رو باز کردن، گفتم تموم، اینجا گرفتن. 5 دقیقه هم چک کردن، بعد خدا شکر خبری نشد. اینجا دیگه خطر از سرمون رفت شد.
اینجا با طبق عادتات اینجا دیگه با داد و بیداد کرده باشی. بعد چادر رو بستن و باز اینجا خیلی خدا رو شکر کردم، خیلی خوشحال شدم که نگرفتن ندیدن اون. چادر رو بستن و کامیون حرکت کرد داخل آتن. حالا رسیدیم آتن، هیچ جا هم بلد نیستیم، نمیدونیم کامیون هم کجا داره میره، کجا داره میبرتمون. من روز قبل که میخواستیم حرکت کنیم عصرش داخل جزیره یه دونه تیغ گرفته بودم، یه دونه تیغ موکتبری برای چادر گرفته بودم، چادر کامیون. یه تیکه به اندازه 10 سانت از چادر رو پاره کردم، داخل خیابون نگاه کردم دیدم داخل شهر کامیون هم یه خورده با سرعت میرفت، نمیتونستیم تو لحظه بپریم پایین، سرعتش بالا بود. بعد اومد و یه 20 دقیقه نیم ساعتی که کامیون حرکت کرد یه خورده سرعتش کمتر شد، اومد داخل یه محله، یه خورده حالت روستا بود. به پویان گفتم پویان اینجا بپریم پایین، گفت بپریم. چادر رو از بالا تا پایین پاره کردم، خودم پریدم پایین. پویان اومد بپر پایین، پرید یه پاش گیر کرد، سرعتش کم، سرعت کامیون ولی کم بود. بعد کامیون پشت سریاش هم سرویسیاش بودن، ما رو دیدن، خودش هم داخل آینه ما رو دید، دستو گذاشت رو پویان، یه پاش گیر کرد داخل چادر کامیون. برگشتم پویان رو در آوردم و فرار کردیم داخل شهر. پویان از اون ور رفت، منم از این ور، همو گم کردیم. 10 دقیقه ربع ساعت من فقط دویدم، هیچ جام نمیدونستم مثلا اینجا کجا است، نمیدونستم کجا دارم میرم، هیچ جام بلد نبودم، فقط از ترس میدویدم، فرار کردم. یه ربع ساعت، 10 دقیقه ربع ساعت دویدم. بعد 10 دقیقه ربع ساعت پریدم داخل یه خونه متروکه بود، خونه خرابه بود، پر آشغال، خیلی هم کثیف بود. افتادم، یعنی دیگه بیهوش شدم، از خستگی و از ترس بیهوش شدم. نیم ساعت 1 ساعت همونجا افتادم. بعد نیم ساعت که بلند شدم به پویان تکست دادم، پویان کجایی؟ گفت نمیدونم. تو کجایی؟ گفتم منم نمیدونم. لوکیشن فرستادیم برای هم دیگه. بعد از نیم ساعت که رفتم پویان پیدا کردم، رسیدیم به هم دیگه. خیلی خوشحال بودیم که رسیدیم آتن، از جزیره اومدیم رسیدیم آتن. خلاصه به قاچاقبر پیام دادیم، قاچاقبری که تو ترکیه باش هماهنگ کرده بودیم، گفتیم ما اومدیم الان چی هستیم؟ آتنیم، رسیدیم آتن. گفت خب بمونین همونجا، کجا هستین؟ گفتیم نمیدونیم. گفت یه شماره براتون میفرستم، باش تماس بگیرین، این پسرامونه، باش تماس بگیرین بهتون میگه برین کجا. خلاص شماره رو فرستاد، زنگ زدیم به قاچاقبر، گفت کجا هستین؟ گفتیم نمیدونیم ما کجا هستیم. گفت یه لوکیشن برام بفرست. لوکیشن رو فرستادیم، گفت شما 1 ساعت تا اینجا فاصله دارید، تا اینجایی که من هستم. اونم یه لوکیشن برام فرستاد، رفتیم با اتوبوس، زبونم بلد نبود، اصلا زبان چیزی نمیدونستیم. رفتیم سوار اتوبوس شدیم، رفتیم آمونیاک. آره، رسیدیم اونجا، زنگ آخرنون. زنگ زدیم به قاچاقبر، گفتیم ما رسیدیم. گفت همونجا بمونیم، یه نفر رو میفرستم دنبالتون. خلاصه رسیدم آخرون و قاچاقبر که صحبت کردم آدرس رو رفتیم خونه قاچاقبر. واقعا رستوران ایرانی هم بود؟ نه رستوران افغانی بود. نه ایرانی بود، تو آخرنون، تو خیابون بالاتر از پارک ویکتوریا. نه رستوران افغانی من دیدم با رستوران کردا. رستوران ایرانی نه رستوران ایرانی بود، پاتوق همه ایرانی ها بود، برای آدم پرونی ها نبود. ولی خب بعدا شنیدم بسته شده. اون سال که ما بودیم ندیدم من. خب چیز ندیدم. اگه بسته نشده بودم با آدرس که شما دادین اگر بریم پیداش کنیم. سال قبلش من اونجا بودم، 2015. خب رفتیم خونه قاچاقبر رو، یه پسر اونجا بود. این پسر قدیمی بود تو یونان، تو آتن. این خونه رو قاچاقبر داده بود دست این پسر ایرانی بود، داده بود دست این پسر. بنده خدا خورد مواد میزد، خورد کم داشت. خب من سنم کم بود، من 17-18 سالم بود اون زمان. یه شب به من میگفت خیلی خوب کار کردی، اومدی سنت عالیه، جای پیشرفت داری، بری پیشرفت میکنی. یه شب دیگه به من میگفت تو چرا پا شدی اومدی؟ با چی اومدی؟ با این سنت تو بری تو راه میکشنت، فلان میکنن، بیسارت میکنن، باید برگردی. بعد شب بعدش میگفت کتاب بشین بخون، تو پیشرفت خیلی خوبی داری تو اروپا. یه شب یه افغانی سمبالا پیش ما بود، بنده خودم از آلمان
رفته بود آمریکا، از آمریکا دیپورتش کرده بودن افغانستان. 10 سالم تو چی بود؟ تو آمریکا بود. از افغانستان باز داشت میومد راه قاچاق که بیاد یونان. اومده بود یونان که بیاد آلمان. خانواده‌اش آلمان بودن. اونم اون شب تو خونه با ما بود. یعنی از قبل اونجا بود. ما رسیدیم اونجا و بنده خدا خیلی آدم خوبی هم بود. به ما غذا داد، لباس تمیز داد. ما رو راهنمایی کرد. این پسر ایرانی با اون خیلی بد بود. با افغانی بد بود. افغانی هم سنش بالا بود. یه شب و اینو که میگم بعد از 4-5 روز که اونجا بودیم، بعد از 4-5 روز این پسر ایرانی با افغانی دعوا شد. حقم با افغانی بود. بارون هم میزد، هوا خیلی سرد بود. ساعت 11-12 شب بود. هممون از خونه کرد بیرون. هوا خیلی سرد بود. پسر ایرانی من بودم، یه 2 تا کرد بود، پویان بود، پیرمرد افغانی بود، همه رو از خونه کرد بیرون. گفت برین از اینجا برین بیرون. میرید یا زنگ بزنم پلیس. خب ما هم از پلیس میترسیدیم. هیچی نداشتیم، نه پاسپورتی، نه آیدی، مدرک نداشتیم. خلاصه ما رو از خونه کرد بیرون و تو بارون، تو سرما، من این شلوارکم پام بود. اومدیم و رفتیم توی قهوه‌خونه نشستیم. 1-2 ساعت گذشت، باز خودش زنگ زد به افغانی، گفت بیاین خونه، پاشو میان خونه. رفتیم خونه. خب من سنم کم بود تو اون زمان، 17-18 سالم بود. بعد این خیلی منو میترسون. میگفت تو اگه از خونه بری بیرون پلیس میگیرته. به من، به پویان میگفت اگر شما از خونه برید بیرون، شما مدرک ندارید، پاسپورت ندارید، برید بیرون پلیس میگیرتتون. بعدم اگه بگیره اینجا 5 سال 6 سال زندانتون میکنه. خب ما میترسیدیم دیگه از خونه بیام بیرون. زبانم بلد نبودیم. 15 شب من تو این خونه بودم. 15 روز تو این خونه بودم. خونم یه اتاق بزرگ بود ولی زیر زمین بود. نه نوری داشت، اصلا خیلی هم سرد بود. زیر زمین بود، رطوبت هم زده بود، خیلی سرد بود. 15 شبانه روز من داخل این اتاق بودم. من، پویان داخل این اتاق بودم. از ترسمون نمیتونستیم بریم بیرون. فقط این بنده خدا افغانی میرفت غذا میگرفت، نون، برنج، سیب زمینی، گوجه، هر چیزی که نیاز داشتیم میگرفت. ما پولشو بهش میدادیم، داخل خونه غذا درست میکردیم. بعد اینا شب چند نفر میشدن مواد میکشیدن، شب تا صبح بالا سر ما مواد میکشیدن. خیلی وضعیت بدی بود. یه شب به پویان گفتم پویان بیا از اینجا بریم. یه پسر کردن پیشمون بود، کرد بچه سردش بود، هنوزم رفیقیم. با من و پویان و حسین گفتم بیا از اینجا بریم، اینجا خیلی داریم اذیت میشیم. از اونجا رفتیم و با قاچاقبرم صحبت کردیم، گفتیم ما دیگه نمیخوام با تو بیاریم. رفتیم و تو منطقه کردا یه هتل بود. رفتیم هتل گرفتیم، شبی 10 یورو هتل گرفتیم. پولم نداشتم اون موقع، پول خیلی کمی داشتم. خلاصه یه هفته هم تو هتل بودیم و حسین گفت من میخوام خودم رو دیپورت کنم برگردم. حسین که کرد سردش بود گفت من میخوام خودم دیپورت کنم برگردم. گفتم پویان منم میخوام برگردم. پویان گفت من پویان یه سال 2014 اومده بود ترکیه، از ترکیه برگشته بود. اونم یه بار خودش رو دیپورت کرده بود ایران. گفت من یه بار برگشتم، نکن خیلی سخته، بعد پشیمون میشی. من گوشم دروازه گفتم نه میخوام برگردم. حسین خودش رو دیپورت کرد، ما هم رفتیم سفارت ایران تو آتن. خودش رو دیپورت کرد و برگشت ایران. حسین که برگشت منم همینجور دوست داشتم برگردم. دیگه فقط تو سرم بود برگردم. یعنی دیگه به هیچ وجه دوست نداشتم بیام برسم به اروپا. گفتم فقط میخوام برگردم. خیلی سخت بود، شرایط خیلی سخت. سنم پایین بود. سنم پایین، بله. اومدیم و دیگه پولی نداشتم که بخوام برم هتل بگیرم و با قاچاقبرم صحبت کردم، گفتم من دیگه نمیخوام بیام، میخوام برگردم. خیلی صعب. رفتیم یه شب به پویان گفتم پویان چیکار کنیم؟ نه پویان پول داشت نه من. گفتم پویان چیکار کنیم؟ رفتیم تو پارک ویکتوریا، تو پارک الکساندرا. چرا؟ برای دوستانی که نمیدونم بگم اگر یه موقع گذشتون افتاد یونان پول نداشتین اصلا نبا پارک ویکتوریا برین. اگرم رفتین بعدا نگین. نه ما رفتیم بخوابیم. همون دقیقاً به خاطر خوابیدن اصلا جای خوبی نیست.
پیرمردا اونجا زیادن. خب رفتیم و دنبال بچه‌های کم سن و سال. نه ما به نه، خاطر اتفاقا شخص خاصی نرفتیم، ما رفتیم نه، که خب بخوابیم. به خاطر اشخاص خاصی رفتن. رفتیم و چند تا کارتون پیدا کردیم، رفتیم داخل پارک الکساندرا، زیر درخت پهن کردیم، هوام خیلی سرد بود، چند تا برای زیر پامون، چند تا انداختیم رو. خلاص تا صبح به هر سختی بود گذروندیم. خوابمون که نبود عجیبه تو اونجا تو وضعیت خواب برده، اینجا نه. خواب نبرده. دیگه اونجا هوا خب، خیلی نه. سرد بود، داخل کشتی هوا گرم بود. معمولا موقع داره میمیره خوابشون. بعد دیگه اومدیم و فرداش اومدیم تو پارک ویکتوریا. تو پارک ویکتوریا هم پر مهاجره، همه میخوان برسن به اروپا. بعد همه میگن ما قاچاقبریم، هر کدومشون هم یه قیمتی دارن. یکی اون زمان میگفتن 400، یکی میگفت 400، یکی میگفت 500 یورو میگیریم تا ایتالیا. 2 تا جزیره بود تو یونان. آره، یکیش دست کوردا بود، یکیش دست افغانیا بود. جزیره پاترا دست افغانیا بود، جزیره کومونوزیا دست کردای عراق بود. از اونجا می آوردن ایتالیا. 400-500 یورو می گرفتن می آوردن. خلاصه من دیگه فقط تو این فکر بودم که برگردم. دیگه اصلا فکر این نبودم که برسم به اروپا، آلمان، فرانسه یا انگلیس. فقط می‌خواستم برگردم. پویان اینا با یه قاچاقبر صحبت کردن که از کومونوزیا برن ایتالیا. پویان خیلی با من صحبت کرد، گفت نکن، برنگرد، پشیمون میشی. ولی این گوشه من در بود، این گوشم دروازه. خلاص رفتم و اعلام دیپورت کردم، گفتم میخوام برگردم. رفتم و اعلام دیپورت کردم، اثر انگشت دادم و منو فرستادن یه هتل بود برای پناهجوها. یه 20-25 روز اونجا بودم. بعد از 25 روز دیگه رفتم فرودگاه، سوار هواپیما شدم، برگشتم ایران.